محمدی نامی کجای تیم من وجود سلام مرحبایی، خوش اومدید به ویدیو. من دایمندم دوباره دایمند خوشتیب بچه ها بالاخره تو کامپیوتر اومدیم. الانم توی لایو ویدیو هستیم. خوشحالم. خیلی یه لحظه وایسید من اینو بردارم. بالاخره تو لایو ویدیو اومدیم. خیلی خوشحالم. اکتیویت ویندوز که این بغل میبینیم، این بغلتون میبینیم، همین سرام میبرم، همین پایین این صداها. بچه این دیگه تقصیر من نیست، آپدیت دادم آقا. همین الانش هم داریم اومدن به پی سی و ویدیوشو میذاریم براتون، شورت ویدیوشو. بریم ویدیو رو لایکش هم بکنیم دیگه. اون کار خودتونه، کاریه که خودتون باید انجام بدید. حالا یه دقیقه وایس ندارم. خب آقا داشتیم چیز میزنیم، هیچی مپ الان میاریم. یه دونه مپ برمیداریم شما فقط کافیه. چند دقیقه درست کنیم بشونیم. یه دقیقه آقا من اینا رو فهمیدم چیزه. اینا حدود مثلا 130 بزنیم با دست نزنیم که پاره میشه دستتون. بیاین از این کامند استفاده کنیم. بیاین از اینا برمیداریم لیم کانگرید. یه دونه از اینا میذاریم اینجا، میایم روش، بعد میزن اسپلش فیل. این موقعیت سومیه رو انتخاب میکنیم، بعدش یه رول به شما میده، میریم دقیقا زبدریش اینجا میذاریم یه دونه. بعدش حالا اسپلش فیل، اون که انتخاب کردیم در این تمام گند. این الان چیزه، شما برین آموزش یاد بگیم. من تخصصی تو این کار نیستم، خودم به زور اینو در آوردم. حالا تمپی مپ برمی‌داریم، حالا اسمشون دقیق نمیدونم. یه مپ ازش میگیریم، این میشه. حالا میریم این ورتر که نقش کامل میشه مپ. واسید کدوم طرفیه؟ بعد که همچین نقشه‌ای به شما میده، میاین اینو درست میکنین. بس خودتو بریم بس اینم ببندم. آقا میاین اینو درست میکنین. یه همچین سازه‌ای که 1 2 3 5 بلاک اینطوری، یعنی اینطوری. بچه میاین 9 تا بلاک هم اینجا میذاریم، 9 تا بلاک هر بلاکی. حالا میاین حالا میاین به ارتفاع 9 بلاک 2 3 4 به ارتفاع 5 بلاک دیگه، 5 بلاک بودن 2 3 4 بلاک هم 5 بلاک. ستون محکمیه. یه دقیقه آقا، همین الان من دارم کار اینا رو انجام میدم. همین لحظه که من دارم این ویدیو رو میگیرم بچه ها، دارم شورت ویدیو اومدم به چیزم رو ضبط کردم، الان داره میاد توی چنل. برون لایک کنید، دوباره گفتم برون لایک کنید دیگه. من کارای اینو انجام بدم سریع. بریم بچه ها، قراره بریم توی چیز و بخوام بگم که بچه یه حدوده اگه این ویدیو به 10 یا 20 تا لایک برسه، اسمم تو ویدیو بعدی بهتون میگم. آقا هیچی، این سازه این شکلی درست شد. 1 2 3 9 تا، یعنی 2 تا نزدیک 4 تا دیگه. 1 2 3 4 6 تا 9 تا درست میکنین. بعدش میاین آیتم فریم ها رو میزنیم. آیتم فریم ها رو همینطور که زدیم و بچه بگم قرار کل ویدیو درست کنیم.
پس اگه دوست داریم بازم میگم ببخشید خرید این چیز خیلی این چیز مزخرفیه. این چیزی که استفاده میکنم بچه نرین دانلودش کنین، اسمش آیس کریم رکوردره. شما نرین دانلودش کنین، خیلی بده. هی مثلا بعد از 10 دقیقه اینا هی باید بغل هم بزنیم. آقا اینا رو گذاشتیم آیتم فریم ها رو، بعدش میاییم مپا رو اینطوری میچینیم. حالا یه افکت هم میدید خودتون، افکت وایسی ببینم. آره دیگه دیسپلی افکت گیو اسمتون. حالا مثلا می نویسیم چی بود اسمش، چی بود، نایت ویژن اینفینیتی وینتر. الان شما نایت ویژن دارین، اینا رو میزنین. این اسلامی دهن ما رو هم سرویس کرد. آقا اینا رو که گذاشتیم الان گیج میشین. خب الان شما اینجا رو دارید. شما یه لحظه مثلا میاد آیتمات رو میندازی بیرون. شما الان همچین جایی رو دارید که F1 رو بزنید الان این شکل میشه، خیلی خفنه. الان مثلا من همین الان میام ادیت میکنم اینجا رو، بعد میام یه لحظه بسیم الان دارید سبز میبینید اینجا رو. الان یه کار میکنم که شما بتونید اینجا رو با یه تصویر ببینید. 1 2 3 و ویدیو رو استوب کنم. خداحافظ. شما 2 3 ثانیه که نه، شما 1 میلی ثانیه دیگه برمیگردیم. یه لحظه. خب الان بچه شما دارین تصویر منو در پرده سبز میبینین. حالا من بهت یاد دادم چطوری توی لپتاپ، توی کامپیوتر و توی گوشی یاد بدیم. من به شما این یاد دادم. نمیدونی یه لایک هم بکنید، لایک کنید، لایک هم مشدید، لایک کن وقتی رو نگیرم.